वो है, जाओ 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 उसके पास जाओ, भागो। क्या हमारे दरमियान कोई ऐसी लड़की है जिसकी शादी होने वाली है? हाँ, ये रही यहाँ। वूहू। एक सेकेंड, तुमने अच्छी तरह सोच तो लिया है ना? बिल्कुल। तो फिर तुम्हारी शादी का जश्न शुरू होता है। Sen bizim mahalleye geldin geleli canım, bizden akıl kaldı nereye fikir bittik, o endam eda nedir öyle hey yavrum, kaç yıllık arkadaşlar birbirimizi sattık, ben sokak kedisi gibi sürtünüp yerde, komşunun kızı kampta sporda stepte, tersim kader satıp sattım malı mülkü, gizlisi saklısı kalmadı topumuz niyete. Çıtır çıtır, kıtır kıtır, çıtır çıtır. Hey seni yerler yerler, seni ham yapar bu zilliler, yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider. فاتح دعا قرار نیست شام بیا؟ نه. پس دیر میاد داره. خدا کنه مراقب بچه باشه. مراقبه نیلای، نگران نباش. با دکترتون حرف بزنین. بعد از این بیشتر باید مراقب باشین. من که نفهمیدم عروس کجاست. هیچی، شب رفته بیرون. داداش شلوغش نکنیم، یه شام معمولی خانوادگی همین. ما خانواده نیستیم داداش. ها نیستی؟ پسرم تو امشب چت شده؟ خیلی وراد شدی. خب راست میگه مامان جون. چه ربطی داره؟ دعا همتونو خیلی دوست داره، همتونو. از روز اول به مامان میگه مامان. چیه؟ قبل عروسی خواسته با خانوادش بره بیرون یکم خوش بگذرونه. مگه چیه آخه؟ یعنی عروسی براش کم بوده. آره عجب. بس سرم درد گرفت. با خیال راحت الان دارم مست میکنن. ما باشیم معذب میشن. خب از اون لحاظ میگم. مولانا یه جمله داره: عاقل گوسفند، نفس گرگه و ایمانم یه چوپانه. اگه ایمان قوی نباشه نفس عقل و زایل میکنه. قربون دهنت بابا. گفتش که جمله مولاناست. به نظرم همه به این حرف یکم فکر کنن. یعنی چی؟ بابات ازت عصبانی شد؟ عصبانی نه، بهم اخطار داد. چی داری میگی فاتح؟ خیلی تعجب کردم. یعنی مامانت گله منو پیش بابات کرده؟ آره؟ دعا چرت نگو. چرا باید گلتو به بابا بکنه؟ نه پس اتفاق یه دیروز به بابات وحی شده؟ آره؟ فکر کنم آبجی بهش گفته. چه اهمیتی داره کی بهش گفته؟
چه اهمیتی داره؟ چیه؟ باید بدونم کی برام نقشه میکشه. چرن نگو دعا. کسی برات نقشه نمیکشه. با هم زندگی میکنیم، خبر به گوش همه میرسه. شاید هم مشکلمون زندگی زیر یه سقفه. فاتح، قراره همیشه 10 نفری زندگی کنیم، آخه ما نمیریم خونه خودمون؟ خانوادمون روال خودشو داره. از خونه‌ای که داداشم نرفته من نمیتونم برم. چرا؟ چون درست نیست. بابا ناراحت میشه. همونطور که با مامانم مشکل داره؟ دعا، کسی با مامانت مشکلی نداره. تازه تو چرا امروز همه ی حرفامو بد برداشت میکنی؟ فقط میگم یکم بیشتر مراعات کن. مگه چیه؟ فاتح ببین، منم دارم نهایت تلاشمو میکنم، ولی مادرامون دعوا میکنن سرکوفتشو من میشنوم. عزیزم، من کی بهت سرکوفت زدم؟ من همچین آدمیم؟ فقط نمیخوام کدورتا بیشتر بشه. هر چی میگم به خاطر اینه، به خاطر راحتیمونه. ازت میخوام یکم درکم کنی. باشه، حق با توه، اما خب منم به این چیزا عادت ندارم، برام خیلی سخته. میدونم عزیزم، البته که میدونم. بیا اینجا. برای چند روز از بیرون رفتن در شب خودداری کنید. چی؟ من که نفهمیدم. عشق من، ببین چه حالی داری. نگرانتم عزیزم و حوصله هاش را ندارم. ازلام، تو پدر خیلی خوبی خواهی شد. الیف صاحبه مبارک. حالت چطوره مورنینگ؟ خب برای آنها هم صبح شده است. همه بیدارند. همه کجا هستند؟ دارم صبحانه میخورم. صبح بخیر. صبح بخیر. چقدر زیاده روی کردیم، سرم هنوز سیر میکشه. از طرف خودت حرف بزن. اما شعله، دیشب حسابی آتیش بپا کردی. اسمم شعله استی که چی فکر کردی؟ ساویرا، لطفاً یک بشقاب برای الیف بیاورید. ساویرا، فقط یه فنجون قهوه بهم بده. بعد از اون همه الکل امروز کربوهیدرات ممنوعه، نمیخوام. دمت گرم خاله. آقا ماهی یه بار برنامه بچینیم، خیلی چسبید مگه نه؟ از دعا خبری نشو. نه، لابد هنوز بیدار نشده. خوبه. مامان قراره چی بشه مگه؟ اینطوری نگو، این خانواده مذهبیه، دخترمونو ناراحت نکنن. آی بذار ناراحت کنن، ما هم میگیم گود بای. شعله خانم فکر میکنه طلاق کشکه، مگه نمیدونی؟ چیه سخته؟ تو جدا شدی مگه چیه؟ مردی؟ این تابوها رو ول کنیم بابا، رو خدا ول کنیم. بچه‌شو برمیداره میاد، مگه چیه؟ اگه به همین راحتیا بود باشه، برداره بیاد. شما دیوونه شدین؟ چرا همش جوری حرف میزنین انگار یه مشکل وخیم با هم دارن؟ آخیش قربون دهن چی من؟ خدا رو شکر خواهرزادم به من رفته. 100%. شعله، هیچ کدوم از فیلمای دیشبو برام نفرستادی. من تک کردم دیگه، از اونجا ریشیر کن. آره دیدم، اما خود فیلما رو برام بفرست. خیلی خوب. نه چی شده؟ رکورد لایک هم شکسته. نگو. جدی؟ بذار ببینم. بیا. عددو داری؟ وای. ببینم تو که اکانتت قفله دیگه، نه شعله؟ نه بازه. چیو میخوام قایم کنم؟ تازه بعد از این همه سن و سال مردم چی میگن، چی فکر میکنن، از این خجالت بکشم بابا. کی حوصله داره؟ نیست قبل از این سن و سال حوصله این چیزا رو داشت. بی خیال. مصطفی، یا خدا چی شده؟ زهره ترک شدم. بیا اینجا. چی شده؟ ببین. یا خدا اینا دیگه چیه؟ شام خانوادگی نوعروس. این از کجا گیر آوردی؟ من گیر نیاوردم، تو اکسپلور آورده. کار خداست دیگه. کجا؟ کجا یعنی چی؟ به مامان نشون میدم. چرن نگو نیلا، تو میخوای مامانو سکته بدی؟ عزیزم، میخوای از یه غریبه بشنوه؟ بذار بدونه
که اگه کسی گفت حالش بد نشه. غیر از اینه؟ آها. آخیش به خدا هر چی شد فراموش میکنیم بره. باشه؟ به سلامتی یه روز خوبو شروع میکنیم و خدا رو شکر میکنیم هممون سلامتیم. خانواده دور هم جمعه، یه صبحانه لذیذ میخوریم. خب وای قربون خدا برم. الهی شکر به خاطر نعمتات خدا. آمین. مامان پنبه، آبجی نورسما، اینو دیدین؟ وای دخترم صبر کن، اول صبحی چی رو دیدیم ها؟ یکم با دقت نگاه اینا کن. کیان ها؟ ببینم این چیز نیست ها؟ خاله دعا همینه. ببین عمه، مادر بزرگ همه اینجا حضور دارند. آنها واقعا چه کار میکنند؟ چه کار احمقانه‌ای میکنند؟ میبینی دیگه مرد رقاص آوردن. چی؟ خوشگذرونی مامان جان. ای بگیرش بگیر. آی شام خانوادگی عروستون اینجوریه. ساکت باش. آی نورسما خوبی؟ من میرم اتاقم دراز میکشم. خب دخترا یه لیوان آب برام بیارین بالا، توشم لیمو بریزین. خدایا خدا فردا رحم کن. این چه کاری بود کردی؟ نه چه میدونم آبجی، فکر نمی کردم اینطوری شه. آخه چطور فکر نکردی؟ میخواستی چیکار کنی؟ با دیدن اون فیلم ها خوشحال بشی؟ آره همچین چیزایی باید اول به من نشون بدی. نیلای میفهمی؟ گذاشتی کف دست مامان که چی؟ الان فشارش میره بالا، مریض میشه. حالا دلت خنک شد؟ به کارتون برسی. این ازدواج 3 ماه هم دووم نمیاره. دعا خانم دختر خیلی خوبیه. بیچاره. مامان جان یکم استراحت میکنم نورسما. خوبی عزیزم؟ نه خوب نیستم. برام از اونجا یه روسری بیار. میخوام باهاش سرمو ببندم. سرم خیلی درد میکنه. آی میگم بذار فشارتو بگیرم، شاید فشارت رفته بالا. نه لازم نیست. برام آب و لیمو میارن الان. اونو میخورم آروم میشم. بده. ای بابا وایسا ببندم. خب محکم ببندش. محکم علا. محکم ببند دخترم. آی دراز بکش بیا. آی اون پرده هارم ببند. خب اگرم بابا چیزی پرسید بگو مامانم سر درد گرفته. به بابا چیزی نمیگی مامان؟ الان دلم نمیخواد حرف بزنم. هیچی. باشه عزیزم باشه بخوام. باشه عزیزم برو. نورسما بابا جون صبحتون بخیر. صبحت هم بخیر دخترم. خیر باشه. چیزی شده؟ مامانم. مامان چی؟ اگه خوب نیستی بریم بیمارستان. نه لازم نیست. خوبم. نگران نباش. نورسما هم ترسیده بود. چه خبره؟ چرا نشستی تو اتاق؟ بی حالم. من میدونم تو چت شده. تو میدونی؟ بله که میدونم. مگه تا اصل جریان رو نفهمم ول میکنم؟ ما حقمون این بود آقا. وقتی دیدم چشام داشت از حدقه میزد بیرون. گفتیم فاتحمون عاقله. ببین چی به سرمون آورد. همه چی رو از بیخ حل میکنم. عبدالله کاری نکنی. تو رو خدا زبونت خیلی نیش داره. مبادا به دختر چیزی بگی عبدالله.
به اون چی قراره بگم؟ دختره که گناهی نداره، اون کاریو میکنه که تو خانوادش دیده. مقصر پسر خودمونه. حرفشو به کرسی بنشونه. باشه بعدش هم از خونه برن. خب اون وقت منم سرطان بگیرم. نگاه تو رو بعدش هم خدا. 2 روزه برم بمیرم. کی کجا میره؟ این خونه بیدر و پیکره؟ کسی نیست. بیدار نشدن هنوز؟ محاله. همه چیز خوب است. سمگل هیچ کس بیدار نشده. مادرت حالش خوب نیست. چی؟ مامان کو؟ بهتره تو اتاقشه. عزیزم تو نری بهتره. چرا؟ چون تو باعث شدی حالش بد بشه. چی داری میگی نیلای؟ چی میگی؟ فاتح بابا تو اتاق کار منتظرته. میشه یکی به هم بگه که چه اتفاقی افتاده؟ فاتح تو برو، بابا منتظر نمونه. شام خانوادگی مبتذلتون دیشب افتاده تو اینترنت. ببخشید؟ ببین خانوم، ما خانوادگی به این چیزا عادت نداریم. ما سرشناس و پایبندیم و رسم و رسوم میشناسیم. گرفتی؟ ببینم نیلای تو خودت میفهمی الان چی داری به من میگی؟ تازه تو کی هستی که به من اخطار میدی ها؟ نگاش کن، دیدی چه فوری چهره واقعیشو نشون داد مصطفی؟ خانوم تو بنشون باهاش حرف بزن. این دیگه چیه؟ نصف شبی تو بار و دیسکو با مردای لختی پختی فیلم میگیره که چی؟ بابا من خبر نداشتم. تو چه جور مردی هستی؟ زنت شب میره بیرون تو خبرم نداری چی کار میکنه؟ به هم گفت شامه. پس یعنی دروغ گفته. ما اسم و رسم و اعتبار داریم. تو نوه حاج امین مصطفایی، یادت نره. بابا فکر نکنم دو هم خبر داشته که اینطوری میشه. وقتی شب شد باید میرفت. دخترای خانم معلم شبگردای کل خراب در اومدن. باشه بابا، حق با توی، حرف میزنم. بی زحمت. فشار مادرت بالاست، داره گریه میکنه. کسی حق نداره مادرتو ناراحت کنه. احدی حقشو نداره، فهمیدی؟ معذرت میخوام. معذرت با معذرت حل نمیشه. ای کاش میشد. اگر کسی این را ببیند درباره ما چه خواهد گفت؟ آن عبدالله با رقاصا خوش میگذرونه. خدایا خداوندا. حق داری بابا، تکرار نمیشه. گفتیم خانوم تو دختر خودمونه، محبت کردیم. پشیمونمون نکن. فاتح، حال مامانت چطوره؟ از ترس نتونستم بیام پیشتون. چی کار کردی؟ چی؟ تو چطور با مردایی که نمیشناسی گیلاس به دست مثل دیوانه ها بالا پایین میپری؟ دختر تو شوهر داری؟ انگار یادت رفته. فاتح نمیدونی خیلی چی خوب داری. میدونم. تو بهم چی گفتی؟ گفتی فقط خانوما، خانوادگی. با این که با فرهنگ ما جور نیست، فقط به خاطر این که تو ناراحت نشی قبول کردم. بعد چه میبینم؟ با یه مش مرد لخت و پتی و خاله مست و خمار رفتین رو میز ادای زننده در میارین. ببینم فاتح تو چی میخوای بگی؟ نمیشه دعا.
نمیشه. خانوادم قبول نمیکنه. نگفتی خودمون مهمیم نه خانواده ها؟ منم نمیکنم. تو حامله ای با مشروب تو دیسکو چی کار میکنی دعا؟ فاتح اما خودت قبول کردی. من قبول کردم. از کجا میدونستم قراره اینطوری بشه؟ حالا چطور تو روی مامان بابام نگاه کنم؟ فاتح بسه، داری یه جوری حرف میزنی که انگار بهت خیانت کردم. تو چت شده؟ تو خونه محکمه رو انداختین هر کی واسه خودش یه چیزی میگه. ای بابا، آی با فرهنگمون جور نیست، آی این تو شأن خانواده ما نیست. شما فکر کردین چی هستین؟ جو روزه به خاطر مامان و خالم توهینی نمونده که تو این خونه بهم نشه. سکوت میکنم اما صبرم حدی داره. صدا تو برام نبر بالا. چرا؟ اینم با خانواده‌تون جور نیست؟ عروس خانم. بابا جون جا خوردم. بابا جون چی شده؟ 2 دقیقه دیگه بیا اتاق کارم، منتظرتم. ببین، وقتی آشنا شدی میدونستی من چه خانواده ای دارم. حالا چرا با مدرن بودنشون مشکل داری تو؟ این الان مدرنیه؟ در ضمن اگه من میدونستم قراره اینجوری بشه؟ اگه میدونستی چی میشد فاتح؟ میدونستی چی میشد؟ دعا بعدن حرف بزنیم. هر دومون الان خیلی عصبییم. بعدن حرف بزنیم. فاتح خیلی کنجکاوم بدونم کی تو رو به این حال انداخته. هر کی ندونه میگه اونا رو من دعوت کردم. من روحم خبر نداشت. تم اون محل این بوده فاتح. الان باورم نمیشه که داریم این حرفا رو میزنیم. تو همه چیز من مقصرم. خانواده من خطا کاره نه؟ اگه خوشت نمیاد ازدواج نمی کردی. من دارم سعی میکنم همه رو راضی نگه دارم. مامان افتاده تو رخت خواب. بابا صدام کرد. هیچی نمان بهم نگه. و تو از من دفاع نکردی مگه نه؟ جای دفاع نذاشتی. فاتح خواهش میکنم برو بیرون. ببخشید. میری بیرون لطفا؟ میخوام یکم تنها باشم. حالم اصلا خوش نیست فاتح. تازه هرچی حرف بزنیم حرمتو بیشتر میشکنه. وضعیت خوب نیست. باش. بیا دخترم. ببین، بزرگترین گناه دنیا خوردن حق الناسه. من حق کیو خوردم بابا؟ نخوردی میدونم، اما کینه و حسادتم به اندازه خوردن حق الناس گناه بزرگیه. خدا رو شکر به کسی حسادت نمی کنم، اما به هم حسادت میشه. اینم دست من نیستش. خلاصه این که تو این خونه هر کی آشوب بپا کنه با خودم طرفه. من چه آشوبی بپا کردم آخه بابا؟ دخترم همه جملهات با من شروع میشه. یکم ساکت بمون. خانوم فاتح دیگه خواهر تو به حساب میاد.
وقتی ازش خطایی میبینی بهش هشدار بده، نه اینکه برید چغلی کنی. به خدا بابا یه لحظه غفلت کردم. حالا دیگه دارم میگم تکرار نشه. اگه چیزی دیدی به خواهرت هشدار بده که متوجه خطاش بشه. سعی کن به راه راست بیاریش. فهمیدی دخترم؟ چشم فهمیدم بابا جون، ولی کاره اونا ایلای میگه بسه. من میدونم تو این خونه چی غلطه چی درسته. تو بی خودی ذهنتو خسته نکن. به کارت برس. چشم بابا جون. خیلی ممنون. شعله خانم نیستن؟ دوبله شده در استودیو جن. الو بله. الو سلام، منم امید. یه لحظه لطفا. الو الو چه خبر؟ اگه مزاحمم بعداً بزنگم. ها نه چیزه، الان دیگه میتونم حرف بزنم. راجب ماشینیه که بهش زدم آقا امید. نه بابا، طرف روحش هم خبردار نشد. تو به هم بگو ببینم این روزا چیزی تو گم نکردی؟ ببخشید متوجه نشدم. باشه خیلی خوب خیلی خوب. من واسه یه سورپرایز کوچیک دارم. ببین یه عکس واسه میفرستم، برو نگاه کن اما گوشیو قطع نکن. ها باشه. اومدش؟ وای خدا باورم نمیشه. بله. میدونین راستش من فکر کردم تو راهی جایی افتاده. خب اسم من امیده. وقتی امید تو از دست میدی نوبت منه بیام وسط. باشه خیلی ممنون آقا امید. راستی اگه چیز مهمیه میتونم الان برات بیارم. راستش از این چیزا سرم نمیشه. نه نیست. بعدن خودم میام ازتون میگیرم. هر وقت خواستی میتونی بیای بگیری. اما اگه قبل اومدنت یه تک بزنی خیلی بهتره، چون ممکنه کار پیش بیاد. باشه خیلی ممنونم ازتون. خواهش میکنم. راستی عکس پروفایلت خیلی قشنگه. چی عکس من؟ خیلی خوبه، من که خوشم اومد. بگذاریم بعدن حرف میزنیم. باشه خیلی ممنونم ازتون، بعدن حرف میزنیم. خواهش میکنم. به چی نگاه میکنی؟ خدا بگم چی کارت نکنه، ترسیدم به خدا. مصطفی چرا مثل دزدا میای؟ کی مثل دزدا اومدم مامانو ببینم. مامان خوبه، تو اتاق خوابیده الان. چرا به خودت نگاه میکنی؟ کی گفته به خودم نگاه میکنم؟ یعنی چی؟ هیچم نگاه نمیکردم. چیزو نگاه میکردم، میخواستم ببینم رو سریم اونجا چه مدلی بستم. وای خدا برو کنار، نمازم دیر شد. آقا فاتح اومدن. فاتح بیاد. عمو خوش اومدی فاتح. ممنون. اتفاقی افتاده؟
اما خیلی گرفتم. برای چی خیر باشه؟ به خاطر مادر و خاله دعا با بابا بحثم شد. بعدش هم با دعا دعوا کردم. به خاطر مادر و خالش؟ داستانش مفصله. خودت بگیر اینو ببین. अच्छा तुम बैठो. چی شده زینب؟ حالت خوبه؟ چرا اینقدر غمگینی؟ عامر پسرش بچه درد سرسازیه. حکم تعلیق گرفته. منم برای اینکه حکمو نگیره بهش یه فرصت دادم، اما اون به جای اینکه از این فرصت استفاده کنه خواست منو گول بزنه. پس دقله؟ آره یکم. فکر میکنه میتونه از فامیل شدنمون استفاده کنه. خب تصمیمت چیه؟ چیکار میکنی؟ هیچی. البته که تنبیهش میکنم. دختر خودم هم اونجا امتیازی نداره، قراره به اونم ارفاق کنم. خب باشه، پس چرا حالت گرفته شده؟ چون ولیش باباشه. چیه فاطمه؟ از این مرد خجالت میکشی؟ فاطمه خب باشه. خب راستش نمیدونم چرا اینقدر نگرانی تو. 100 سال مدیری حلش میکنیم؟ بله خب حلش که میکنم، چیزی نیست، اما جو بینمون خیلی سنگینه. نمیخوام یکی هم سر این یکی درگیر شم. اینجور مسائل که به بچه ها برمیگرده اصلا خوشم نمیاد. اینقدر فکر و خیال نکن قربونت بشم. خب شاید بی خودی اینقدر نگرانی. یکم بی خیال باش، راحت باش. اصلا حوصله این درگیری رو ندارم. اصلا همه چی درست میشه. امیدوارم همینطور باشه. راستی خیلی هم خوشتیپ هست. اما من که نمیفهمم. بابا بد میگه؟ نه خیر. کار دعا اشتباه نه؟ نه خیر. اما چی میگی؟ فاطمه قرارمون چی بود؟ تو باید بین اینا یه پل درست کنی. واسه بابات خب یعنی بعضی چیزا قابل قبول نیست. دعا هم به نوبه خودش حق داره، بعضی چیزا برای اون عادیه. درست نمیگم؟ تو بودی چی کار میکردی؟ موضوع من نیستم. اما داریم درد و دل میکنیم، بگو تو بودی چی کار میکردی؟ من بودم سعی میکردم هر دو رو درک کنم و بزنم فشار نیارم. تو به دعا اعتماد نداری؟ چرا دارم؟ خب پس چرا عصبانی هستی؟ نباش. اون دختر وارد یه جو تازه شده، برای اونم راحت نیست. فاتح خونتون خیلی شلوغه، اینو قبول کن. عروس، مادر، شوهر، زن، داداش همه هستن. برای دو اصلا راحت نیست. اما برای من سخت‌تره. مامان افتاده تو رخت خواب، بابام صدام کرد حرفی نمون بارم نکنه، همه چی بهم گفت. برگشتم با زنم هم دعوا کردم، ذله شدم. پس طلاق بگیر. چی؟ اگه فکر میکنی شدنی نیست جدا شو، مگه چیه؟ اما من دعا رو خیلی دوست دارم. خیلی دوستش داری؟ فاتح پس به خاطر عشقت بعضی چیزا رو تحمل کن. برو پیش دعا، کاری کن حس کنه همیشه کنارش هستی. نذار کوچیکش کنن. مادر، پدر، خواهر داری درست، اما تو خانوادت دیگه زنت، دعاست. اولویتت اونه، یادت باشه. ببخش اگه زیاد تون رفتم و ناراحتت کردم. منم خیلی باهات بد حرف زدم. خیلی خوب. یعنی مهم اینه که الان میتونیم حرف بزنیم. شکر. کجا رفته بودی؟ پیش عموم بودم، یکم حرف زدیم، صحبت کردیم، آروم شدم. فکر کنم اون یکم با ملاحظه تره.
نه سوء تفاهم نشه، چون عصبانی رفتی آروم برگشتی میگم. آره اما خیلی فهمیده است، تو زندگی از عقلش استفاده میکنه. فهمیدم. مامان بابات ازم متنفرن مگه نه؟ نه خیر دعا، چرا نگو. فقط این چیزیه که قبلا باش روبرو نشدن. عکس العملشون یکم تند بود. خب حالا چه کار میکنیم؟ وقتی همه منو ببینن عصبانی میشن. نیلای که اصلا منو دشمن خودش میدونه. نورسما هم احتمالاً آرزوی مرگمو میکنه. دعا چرا نگو دختر، قراره با یه مشکل کوچیک به اینجا برسیم. کارمون زاره که این مشکل کوچیکیه فاتح. همه الان تو اتاقشون ولو شدن. چیزی نمیشه، نترس. فردا با بابام حرف میزنم. فاتح میشه امشب بمونم توی اتاقمون؟ چون نمیدونم چی کار کنم، چی بگم. روحیم هم اصلا خوب نیست. باشه، کسی بپرسه میگم معدش ناراحته. اگه از اینم دلخور بشن چی؟ نمیشن عزیزم. اگرم چیزی بگن من اینجا. باشه عزیزم. بعد از دیدن مامان میام و بعد صحبت خواهیم کرد. باشه عزیزم. استراحت کن. داداش پسر تو کجایی؟ نگران شدی؟ پیش عمو بودم، یکم صحبت کردیم. فاتح دعا عذرخواهی کرد؟ برای چی؟ اوه از مامان بابا عذرخواهی کنه، دیر نکنه. نیلای زود میگه ببخشید تموم میشه میره. داداش نمیخوام سوء تفاهم بشه، اما اگه نیلای کاری میکنه قرار نیست دعا هم حتما تکرار کنه. داداش من عقلم به این چیزا قد نمیده، اما اونا مادر پدر ما هستن، اونا بهتر از ما میدونن. خب باشه داداشون، چشم. بیا بریم پیش مامان. عزیز دلم، چقدر خوب ازم دفاع کرد. اما خب حالا من چی کار کنم؟ نمیخوام به خاطر من رابطهشون خراب بشه. سلام عرض شد. سلام پسرم. مامان بانو، حالت خوبه؟ خیلی نگرانت شدم. خوبم پسرم، خدا رو شکر، ممنونم. شب همگی بخیر. شب خیر بابا جون. شبتون بخیر بابا. عروس خانم کجاست؟ بابا جون انگار معده‌اش یکم ناراحته، داره استراحت میکنه. سلام به همگی. سلام دخترم. ببخشید یکم دیر کردم. امروز معده‌ام یکم ناجور بود. مامان جون، اگه کاری کردم که ناراحت شدی ازت معذرت میخوام. هنوز بعضی چیزا رو نمیدونم، تو رو خدا منو ببخشی. عیبی نداره عزیزم. بابا جون معذرت میخوام. من فکر میکردم یه شام ساده است، ولی یهو جو عوض کردن. اگه باعث شدم ناراحت بشین یا جای معذب بشین ازتون معذرت میخوام. ببخشید بابا جون. عیبی نداره، انسان جایز الخطاست. خب بفرمایید، بشینین سر میز غذا. سر خیلی خوب بفرمین، بشینین. شکر خدا. خانم با من کار داشتین؟ بیا تو متر جان.
از این لحظه مجازات تعلیقت شروع شد و کسر نمره هم خواهی داشت. گفتم که بدونی. خانم چرا خب؟ مگه چیکار کردم؟ بهتره بگیم چی کار نکردی مته خان. بهت یه شانس دادم و تو از این شانس استفاده نکردی. این یه پروژه اجتماعی بود و تو نخواستی توش نقشی داشته باشی. خانم اینطور نیست، من اومدم فروشمو کردم. حداقل پای اشتباهی که کردی وایسا مته خان. اگه اینطور ادامه بدی مجازاتت از 3 روز به 1 هفته میرسه. تو خودت باید میومدی پای اون غرفه وای میسادی. کسی ازت صدقه نخواسته بود پسر جان. خانم من جواب بابامو چی بدم؟ این مشکل من نیست. میتونی از مدرسه خارج شی. به حراست خبر دادم. در ضمن به دوست آلپرم بگو این تعلیق شامل اونم میشه. دلیلشو کاملا میدونه. خانم این دیگه بی‌انصافیه. به سلامت مته خان. نمیبینی چی؟ هی حواست کجاست پسر؟ تو چه زری زدی جوجه؟ جوجه؟ تو به من زدی. اون دستتو بنداز ببینم. چون ننت مدیر مدرسه است واسه من گردنت کلاف شده. صداتو بگو. چی میشه؟ منم میزنی؟ رو مخم راه نرو. وگرنه چی کار؟ دخالت نکن. ادا در نیار. به دختر آزارش چی کار داری؟ بابای آزاره مریض. چشممون روشن. هر دومون تعلیق گرفتیم. چی؟ من چی کار کردم؟ چه میدونم. برو پیشش، اعصابم خورده. بدو. برای هتل مارماریس هم شرط حجاب بذاریم. داداش خیلی از هتلمون اونطورین. میگم این یکی هتل آزاد باشه. موافقم بابا. عمو درست میگه. خب بشه مگه چیه؟ همشون توی یه سبک باشن. ببخشید متخانه. مگه مدرسه نیست؟ چرا ولی؟ بله پسرم. بابا این آزرخش مریض باز گیر داده به من. نگفتی ها. من هر کار گفت کردم، اما این زنی که باز اومد بهم تعلیق داد. یعنی چی؟ پسرم کنار خودم حرف زدین، قول داده بود. بله میدونم قول داد، اما میگم با هم سر لج افتاده. این تا اخراجم نکنه خیالش راحت نمیشه. باشه الان میام. مشکلی هست؟ داداش تو مدرسه مشکل پیش اومده. فکر نمی کنم چیز مهمی باشه. من میرم چند ساعت برمیگردم. شما ادامه بدین. باشه چیزی شد خبر بده.